سلام. بسیار بسیار خرسندم که فرصت همصحبتی با شما والدین آگاه و عزیز رو بار دیگه کسب کردم. اگه احساس میکنید که ناراحتید از ناخن خوردن فرزندتون یا که فرزندی دارید که کم کم تازه شروع کرده به ناخن جویدن، اصلا نگران نباشید. چرا؟ چون درصد بسیار زیادی از بچه‌ها در سنین حدود 5-6 سال تا 17-18 سال ناخن خودشون رو میجوند و نگرانی شما هیچ چیزی رو نمیتونه حل و مدیریت بکنه. نمیگم به فکر نباشید، مراقب باشید، اما نگران نه. نگرانی بیش از حد باعث میشه استرس و اضطرابی که از دیدن این حرکت به شما دست میده قشنگ به فرزندتون منتقل بکنید و یک چرخه‌ای در زندگیتون ایجاد بشه به نام چرخه معیوب ناخن جویدن. اون ناخنشو میجوه فرزندتون، شما استرس اضطراب دوباره بهش میدین. درسته که هدفتون اینه که این حرکت رو قطع کنید، ولی با دادن استرس و اضطراب متاسفانه یا شاید ناآگاهانه بیش از پیش دارین تشویقش میکنید به ناخن جویدن. ناخن جویدن هم یک حرکت متمرکز بر بدنه. یعنی چی؟ یعنی دقت کردید زمانی که خودتون دارین فکر میکنین چه حرکتی انجام میدین؟ مثلا شخص من شاید بعضی اوقات قلون شکوندن باشه وقتی که توی فکرم، یا بعضی از افراد ممکنه دستشون رو شروع کنن به نوازش کردن، بالا پایین کردن. بعضی از بچه‌ها موهاشون رو به دور انگشتشون میپیچن، حتی خیلی از بزرگتران این کارو میکنن. دست توی گوش فرو بردن، بعضی از بچه‌ها دست توی بینی کردن. حرکاتی از این قبیل یا دست توی دهان گذاشتن یه سری حرکات متمرکز بر بدنه که بعضی اوقات که ما داریم فکر میکنیم حتی از روی بیکاری یا حواسمون نیست خودمون نمی‌کنیم. مثلا یه خودکاری چیزی دستمونه و شاید انتهای خودکار در دهانمون قرار بگیره. پس این حرکت یه حرکت خیلی وحشتناک و خیلی خاص و خارق‌العاده نیست که به خاطرش کل زندگیتون مختل بشه. باید انرژی داشته باشید، انگیزه داشته باشین که این حرکت رو حل بکنید. ناخن جویدن به 2 طریق به طور کلی ممکنه ایجاد بشه. طریقه اول آغاز تدریجی ناخن جویدنه. یعنی یه دفعه این ناخنه نمیاد تو دهن فرزندتون، کم کم با دست تو دهان گذاشتن شروع میشه. نوزادها واقعا بالای 80-90% در سنین زیر 6 ماه دستشون رو میبرن تو دهنشون تا 9 ماهگی. توقع ما اینه که بعد 9 ماهگی کم کم میزان انگشت خوردن، مکیدن نیست، اون فرق داره، یه داستان جدا توضیحش میدم. کم کم میزان انگشت خوردن یا نگه داشتن و گذاشتن انگشت تو دهانشون کمتر بشه. اما ناخن جویدن در بعضی از بچه‌های 1.5-2 ساله با انگشت در دهان موندن شروع میشه. یعنی اون 9 ماهی 10 ماهی که قطع نشده همجوری مونده، بعد بازی شده، ممکنه مکیدن بوده، یعنی انگشت مکیدن بوده، بعد کندن گوشه های پوست ناخن بوده با دندون و بعد رسیده به ناخن جویدن یا ناخن خوردن یا حتی کندن ناخن با دندونا. حتی بعضی از بچه‌ها با دست ممکنه بکنن. یعنی انقدر دیگه این دست مونده تو دهان که کاملا خیس خورده این ناخن و خیلی راحت با دست کنده میشه. اما طریقه دوم ناگهانیه، یه دفعه. یعنی به صورت یک مرتبه‌ای این بچه شروع میکنه به ناخن جویدن. قبلش هم ممکنه هیچ تجربه انگشت خوردن و انگشت مکیدن و اینها نداشته باشه. اگر فرزند زیر 2 سال دارید و دست و دهنش زیاد میذاره، انگشت زیاد میمکه، ممکنه ناشی از استرس باشه، ممکنه ناشی از بیکاری و پر انرژی بودن دستا و بیکار بودن دستا و انگشتا باشه. سعی کنید تا جای ممکن نادیده بگیرید و به صورت مستقیم نهیش نکنید. نه نخور مریض میشی، انگشتت بد شکل میشه اصلا، و دستش رو مشغول کنید. یعنی یک راه حلی داشته باشید که اصلا فرصت انجام این کار رو نداشته باشه. اگرم ناشی از استرس و اضطراب باشه که باید منابع استرس و اضطراب و خشم و خشونت و اینها شیرش بسته بشه، اون منابع حذف بشه تا این حرکت بیاد پایین. اما در مورد ناخن جویدن واقعیت اینه که اگه به صورت ناگهانی ناخن جویدن شروع شه، یعنی یه دفعه ناخن جویدن شروع شه، حتما یک عامل استرسی و اضطرابی در میان بوده. یعنی شما اصلا ندیدید فرزندتون ناخن بجوه، یه دفعه از سر بیکاری نمیخواد بجوه. چرا؟ چون قبلش هم زمانه بوده که بیکار بوده، شاید یه کار دیگه انجام میده، شاید با کنترل برمی رفته، شاید
شروع می‌کرده به قولون شکوندن یا هر کاری که بلد بود، ولی ناخن نمیخورده و احتمالاً یه اتفاقی افتاده. یعنی بالای 90% ما این رو پیش بینی می‌کنیم. ممکنه باز هم یه استثنایی باشه که دلش خواسته ناخنش رو بخوره، مثلا شاید دستش تمیز نبوده، ترش بوده، پفک زیر ناخنش بوده و این بهش مزه کرده. اما به طور کلی وقتی یک دفعه ناگهانی شروع بشه، ما همیشه شک اون میره به چی؟ به اینکه یه عاملی، یه دلیلی، یه علت استرسایی بوده. و جالبه بدونید بیشترین موقعیتی که بچه‌ها درش ناخن می‌جوند کجاست؟ جلوی تلویزیون، جلوی صفحه نمایش، حالا لپتاپ، موبایل، تبلت، داره با موبایل شما بازی میکنه، داره تلویزیون میبینه، کارتون میبینه. حتی ممکنه یه کارتون بی هیجان باشه، ولی چون هیجان و تعامل یک طرفه داره تلویزیون و کارتون و بازیای کامپیوتری با بچه و بچه نمیتونه صحبت کنه، نمیتونه متقابلا کاری انجام بده، به خصوص در مقابل فیلم و کارتون، ممکنه هیجانش رو با ناخن جویدن یا انگشت خوردن یا انگشت در دهان گذاشتن تخلیه بکنه و اینجوری پاسخ خودش رو ابراز بکنه. موقعیت دومی که خیلی ناخن جویدن بچه‌ها توش فراوون و زیاده، زمان تنبیه کردنه. زمانی که شما یا دعواشون کردی یا سرزنش کلامی داشتین یا سرزنش عملی داشتین، یه تنبیهی، ببینید یه چیزی این وسطا بوده که باعث وجود تنش در بدن فرزند شما شده و ایشون داره از طریق ناخن جویدن این رو تخلیه میکنه. موقعیت سوم هم که خیلی فت و فراوونه، زمانی که فرزند شما کاری برای انجام دادن نداره، مثلا تو ماشین نشسته پشت عقب، کاری هم نداره، داره انگشت ناخنش رو میخوره. یا یه دفعه ببینید که مثلا شما دارین با هم دیگه صحبت میکنید، این تمرکز کرده رو صحبت شما، داره ناخن میجوه. انگشت مکیدن نمیتونه حتما و لزوما آغاز ناخن جویدن باشه. خیلی وقت که انگشت مکیدن شروع بشه و تموم شه و هیچ وقت هم این بچه که انگشت مکیده ناخنش رو نخوره. دلایلش رو گفتم، راهکارهای انگشت مکیدن رو گفتم. اما بحث ما که امروز در این بسته مهم واقعا ناخن جویدنه و اگر ما مراقبت نکنیم این عادت خود به خود قطع نمیشه. تو خیلی از بچه‌ها ممکنه خود به خود از بین بره، اما به چه قیمتی؟ به قیمت نصف شدن رشد ناخن‌ها، به قیمت بد شکل شدن ناخن‌ها. من وقتی که داشتم این بسته رو آماده می‌کردم و اجرا می‌کردم، خواهر خود من که نزدیک من بود یه مقدار از بحث رو شنید و اومد به من گفت آجی تو رو خدا اینو به همه ما بابا یاد بده. دوستای خود من که 15 سالشونه سر کلاس ما همش ناخن میجوان. وقتی که معلم یه چیزی میگه استرس میگیرن، همش تو گروه مینویسن وای ناخنام کنده شد دیگه، ناخن برام نمونده، عکس ناخناشو نشون میدن. خب واقعا یه چیزی نیست که ما بگیم حتما قطع میشه. خیلی از بچه‌ها رو میبینیم که متاسفانه تا دوران نوجوانی یا تا دوران بزرگسالی ناخن میجوان. بسیار از مراجعین خود من، مامان و بابا اذعان دارن که بچه ما به خاطر مشاهده ما داره ناخن میجوه. خب وقتی میبینه باباش داره فیلم میبینه همش داره ناخن میجوه، استرس و استرابی هم نیست، یه فیلم خیلی معمولی. اما وقتی منبع استرس و استراب حذف نشه، این حرکت رو والدین کاری نکنن برای کاهشش، دیگه تبدیل میشه به یک عادت مداومتر، به یک عادت مقاومتر به تغییر، یعنی یک عادت ایستا و پایدار که به هر نوع تغییر مداوم. فرد میدونه که ناخنش بد شکل شده، 20 سالشه، 25 سالشه، 30 سالشه، میدونه وقتی میخواد یه چیزی رو بلند کنه این گوشت ناخن اذیت میشه، اما چون یک عادت مداوم و مقاوم شده دیگه به سختی میتونه تغییر بده. واقعا شاید باید 1 سال روی این قضیه زمان بذاره. به من اجازه بدین دلایل ناخن خوردن رو خدمت شما عرض کنم. بعد دلایل برم سراغ یک سری سوالات پرتکرار شما که در مورد ناخن خوردن دارین و بعد برم سراغ راهکارها. البته که چه عرض کنم، وقتی من دلایل رو دارم میگم 1000 تا راهکار از پس همین دلایل برای شما روشن خواهد شد. مهمترین دلیل، ببینید واقعا نمیتونم اولویت بندی کنم بگم یک خیلی مهمتره، دلیل آخر من نه خیلی کم اهمیت تر، اما واقعیت امر اینه که برای بچه ها دلیل ناخن خوردن متفاوته، اما دلیلی که بیشترین فراوانی رو داره و بیشترین گزارش هایی که به ما میدن، چون مطالب این بسته ها از جدیدترین و بروزترین مقالات علمی و کتاب های روز دنیا تهیه شده، به علاوه یک دنیا مشکلات و تجربه واقعی مراجعین. یک نعمتی که من دارم حضور و وجود مراجعینی که مشکلات واقعی دارن و دنبال راهکار واقعی هستن. این که ببینید بله این آزمایش و تحقیق این نتیجه رو داده، این پژوهش این رو ثابت کرده،
به درد شما میخوره ها، ولی چیزی که بیشتر به درد شما میخوره راهکار عملیه. پس بالاترین دلیلی که والدین بابتش گزارش میدن که فرزندانشون ناخن میخورن و ما دلایل رو بررسی میکنیم، میدونید چیه؟ داشتن احساس ناخوشایند و منفی و بیقراری، رسلس، یعنی احساسی که آدم دیدید بعضی اوقات بیقراره، این پا و اون پا میکنه، انگار که اصلا رو پا بند نیست، اصلا نمیدونه باید چی کار کنه. خیلی اوقات بچه‌های بیقرار، بچه‌ها که تنش خیلی زیادی دارن، با استرس و اضطراب فرق داره. استرس و اضطراب نداره ولی بیقراره، احساسش منفیه، ناخوشاینده، از این خوشش نمیاد، از اون خوشش نمیاد، همش غر میزنه، اصلا نمیتونه خودش رو سرگرم کنه. عمدتاً اولین دلیل و بیشترین دلیل برای ناخن جویدن اینه، چون والدین میگن والا ما نه استرسی به بچه منتقل میکنیم، نه اضطرابی به بچه منتقل میکنیم. جمله‌ای که شما میگی یک پیامه. یه جمله داری میگی که مامان جان بخواب، اگه نخوابی فردا دیگه نمیتونی پاشی با انرژی بازی کنی. برداشتی که بچه‌ها دارن یه پیام دیگه. پس شما با هر پیام 2 تا پیام داری در واقع به بچه‌ت میدی با یه پیام، و بچه‌ها متفاوتن. شما ممکنه این جمله رو که اگر نخوابید نمیذارم فردا برید پارک، به 4 تا بچه بگین، یه بچه‌ای بگه نبر، یه بچه‌ای روش تاثیر بذاره باشه چشم مامان جون برای اینکه بریم پارک پس من میرم بخوام. یه بچه گریه میکنه که تو خدا منو ببر پارک. یه بچه‌ای هم ممکنه هیچ کدوم از این واکنش ها رو نداشته باشه، یعنی هی بیاد خواهش کنه مامان ببر دیگه، تو رو خدا حالا من نخوابم ببر، یعنی سعی کنه خواسته خودش رو حالا یکم محترمانه تر به والدینش بگه. جمله همون جمله است. بچه‌ها طبق شخصیتی که دارن، طبق تفاوت‌های منحصر به فردی که با هم دیگه دارن، طبق درونگرا یا برونگرا بودنشون و تمام خصایص فردی خودشون برداشت‌های متنوع و متفاوتی رو دارن. پس سعی کنین تا جای ممکن زمانی که می‌بینین فرزندتون بیقراره، شما احساس می‌کنید بیکاره ولی روی این پا اون پا بند نیست، احساس ناخوشایند و منفی داره، باهاش حرف بزنید. بیشتر کودکانی که ناخن میخورن بچه‌هایی هستن که احساساتشون رو خیلی خوب نمیتونن ابراز کنن، هیجاناتشون رو نمیتونن ابراز کنن، میترسن ناخن بخورن، ناراحت میشن ناخن بخوره، حتی استرس و خوشحالی داره، میخوان با هواپیما برن سفر، خوشحاله ولی یه ذره استرس داره ناخن میخوره. دومین دلیل که بسیار بسیار پرکاربرد و زیاده، متاسفانه خوشبختانه، استرس و اضطرابه. نمیگم بده انسان استرس و اضطراب بگیره، اما خیلی از بچه‌ها استرس و اضطراب میگیرن، دلپیچه میگیرن، خیلی از بچه‌ها ناخن میخورن، خیلی از بچه‌ها گریه میکنن، خیلی از بچه‌ها میان با والدینشون صحبت میکنن. اگر فرزندتون ناخن میخوره دنبال این دلایل باشید که آیا من، محیط زندگی، کارتونی که داره میبینه، رفتار پدرش، مهدش که عوض شده، مدرسه جدید، دوستای جدید، تغییر سبک آموزش و معلم بهش استرس و اضطراب جدیدی وارد کرده، به خصوص در زمانهایی که ناخن خوردن، ناخن جویدن یک دفعه‌ای نمایان بشه، تا قبلش نبوده، یهویی بچه شروع کنه به انجام این کار، احتمال اینکه دلایل استرسی و اضطرابی باشه بسیار بسیار زیاده. فقط هم دلیلی نیست که برای شما اضطراب آور باشه، شاید یه چیزی، مثلا کمد جدیدی برای فرزندتون خریدین، یه سایه بدی تو اتاق میندازه، شاید خونه روبرویی داره ساخته میشه، یه صداهای غیر قابل پیش بینی از بیرون میاد. لزوما رویدادی که باعث استرس و اضطراب بچه‌ها میشه نباید باعث استرس و اضطراب ما بشه. شاید برای شما مشکلی نباشه ولی برای فرزندتون بسیار بسیار زیاده. دلیل بعدی میدونین چیه؟ دلیل بعدی که خیلی زیاده در واقع ناخن جویدن بچه‌ها یا حتی انگشت مکیدن بچه‌ها، نداشتن احساس امنیت روانی و ترس. خیلی از بچه‌ها به خاطر اینکه نکنه مامانم منو تنبیه کنه، نکنه الان مامانم اون تشویقی که میخواست برام انجام بده انجام نده، حتی پیش بینی میکنن، یعنی شاید شما هیچ وقت نزدید ولی اینکه میام میزنم و میام لامپو خاموش میکنم اگه تا 10 دقیقه نخوابی، یا میام در اتاقتو میبندم اگه گریه ساکت نشه، به خاطر این تنبیه ها که حتی فقط کلامیه و دوزش هم خیلی پایینه، یعنی شاید فقط تهدید تو خالیه، اما تهدید تو خالی واقعا آسیبش فکر نکنید خیلی کمتر از تنبیه واقعیه. نمیگم برید تنبیه کنید دلتون خنک شه، نه، اما اگر میخواین که آسیب به بچه‌تون نزنید و بگید به جای تنبیه من تهدید تو خالی میکنم، اون هم دقیقاً به همین میزان تنبیه آسیب زننده است. ترس، منابع ترس رو پیدا کنید. حالا ترس از تاریکیه، ترس از تنهاییه. خیلی اوقات ناخن جویدن یک
رفتاریه که سر باز زده، مثلا مثل یک قده‌ایه که شما فقط چرک روش رو میبینید، دیگه نمیدونی عمق این چقدره، قعر این چقدره، یا نه سطحی برطرف میشه یا نه خیلی عمیقه. به همین دلیل میگم باید به تغییراتی که تو زندگی فرزندتون ایجاد شده دقت بکنید، چون اگه دلایل این مشکلات و مسائل رو ما درست بتونیم در بیاریم، واقعا شما که والدینش هستید وقتی میاد پیش ما همیشه از شما میپرسیم دیگه، اگه بتونیم دلایل رو درست شناسایی بکنیم راهکار خوبی هم میتونیم به کار ببریم. مثلا فکر کن دلیلش ترس باشه، شما فکر میکنید که این بیقراری انرژی رو تخلیه میکنید، میبینید نه حل نشده، هر راهکاری هم استفاده میکنید میبینید نمیتونید. ولی وقتی بدونید که دلیلش ترسه میتونید احساس امنیت فرزندتون رو ببرید بالا، حالا اتاقش رو عوض کنین، یه چند مدتی پیشش باشید، یه ذره بیاریدش اصلا تو حال پذیری اگه به خاطر اون صدا واقعا ترس میگیره، تا اینکه بتونید این مسئله ناخن جویدن رو مدیریت کنید. برای دونستن ادامه دلایل همراه هم باشید.